حتما اطلاع دارید در ماه گذشته مراسم عروسی سلطنتی نوه شهبانو فرح و شاه برگزار شد. دومین دختر شاهزاده رضا پهلوی، شاهدخت ایمان پهلویه. عکس‌ها و ویدیوهایی از این مجلس مجلل منتشر شد که البته باعث به وجود اومدن جنجالای زیادی شد. بسیاری به تغییر چهره شهبانو فرح توی این عکس‌ها و فیلم‌ها اشاره کرده بودن که در ادامه ویدیو به اونا میپردازیم. لطفاً قبل از شروع این ویدیو جذاب با زدن دکمه سابسکرایب عضو کانال رمز و راز تاریخ بشید و با فعال کردن زنگوله کنار اون از ویدیوهای ما که در روزهای فرد رأس ساعت 8 شب پخش میشن حمایت کنید. با منتشر شدن عکس‌ها و فیلم‌های شهبانو فرح در مجلس عروسی نوه‌شون حرفای زیادی در فضای مجازی رد و بدل شد. بسیاری عکس‌های شهبانو رو با عکس‌های سال گذشته‌شون در مراسم تولدشون مقایسه کردن و ادعا کردن شهبانو برای مراسم ازدواج نوه‌شون حتما کارهای زیبایی مثل تزریق بوتاکس یا عملهای زیبایی پوست انجام دادن. ایشون در این مراسم بسیار خوب و شاداب به نظر می رسیدن، در صورتی که در عکس‌ها و فیلم‌های قبلیشون چهره‌ای به نسبت پیرتر و شکسته تر داشتن. بسیاری از طرفدارای ایشون اذعان داشتن که شاید عکس‌ها رو با فتوشاپ درست کردن و به احتمال قوی آرایش و گریمی که روی صورتشون هم انجام شده تاثیرگذار بوده. بسیاری اما به این موضوع اشاره داشتند که شهبانو الان در اواخر 85 سالگیه و همین که حالا سالم و سرپا و امیدوار هستن برای میلیون‌ها ایرانی کافیه و اونا آرزوی سلامتی طول عمر برای ایشون دارن. البته که ایشون در اواخر 85 سالگی مانند روزهای اولیه ملکه شدنشون هنوزم زیبایی، وقار و متانتشون رو حفظ کردن. ایشون برای همه محترم و زیباان، ولی نباید فراموش کنیم که در اوج جوونی و زیبایی چه بلاهایی گریبانگیرشون شد و چطور از وطن تبعید شدن و شاهد آب شدن ذره ذره وجود همسر عزیزشون بودن. بعد از اون که مصیبت فوت پادشاه اتفاق افتاد، شهبانو داغدار فرزنداشون شاهدخت لیلا و 9 سال بعد از اونم شاهپور علیرضا شدن. شهبانو فرح متولد 22 مهر ماه 1318 در تهران هستن. پدرشون آقای سهراب دیبا اهل تبریز و مادرشون بانو فریده قطبی اصالتا لاهیجانی بودن. زمانی که فرح دیبا به دنیا آمد، خانواده‌اش در کنار خانواده داییش و در یک حیاط زندگی می‌کردند. 6 ماه قبل از او، دایی و زندایی صاحب یک پسر به نام رضا شدند که برای فرح مثل یک برادر بود. اونا کنار هم بازی کردن و بزرگ شدن. شهبانو در کتاب کهندیارا نوشتند سالها بعد متوجه شدم که والدینم علاقه داشتن فرزند دیگری به جز من داشته باشند. ولی اوضاع غم‌انگیز جنگ جهانی دوم در ایران اونا را از این فکر منصرف کرده بود. فرح دیبا از 6 سالگی در مدرسه ایتالیایی خواهران روحانی ثبت نام شد و متاسفانه زمانی که فقط 8 سالش بود در سال 1326 پدرش رو به دلیل بیماری سرطان از دست داد. فرح در 10 سالگی به مدرسه ژاندارک تهران رفت. او شاگردی ممتاز و درسخوان بود و ورزشکاری زبر و زرنگ بود. فرح به عنوان کاپیتان تیم بسکتبال برگزیده شد و 3 بار تیم بسکتبال ژاندارک به کاپیتانی فرح دیبا به قهرمانی تهران دست پیدا کرد. فرح بعد از اخذ دیپلم و بعد از تلاش‌های زیاد موفق به دریافت بورسیه تحصیلی نشد. ولی با کمک داییش به فرانسه سفر کرد تا در دانشگاه مرکزی پاریس در رشته معماری درسش رو ادامه بده. از طرف دیگه محمد رضا شاه پهلوی که با همسر دومش ملکه ثریا اسفندیاری زندگی می‌کرد، بعد از 7 سال زندگی مشترک به انتهای خط رسیده بود. اونا برای ادامه نسل پهلوی‌ها و بچه‌دار شدن و جانشینی پادشاه
راهی به جز جدایی پیدا نکردند. بعد از مرگ تنها برادر تنی پادشاه یعنی شاهپور علیرضا پهلوی، فشارها از همه طرف برای معرفی ولیعهد ایران بیشتر شد، تا جایی که این زوج عاشق مجبور به طلاق شدند. فرح دیبا در دوران دانشجویی و در پاریس خبر جدایی پادشاه کشور از ملکه را در روزنامه‌ها خونده بود. موقعی که پادشاه در سال 1338 برای دیدار رسمی با ژنرال دوگل راهی فرانسه شده بود، در یک مهمانی در سفارت ایران در پاریس با تعدادی از دانشجویان ممتاز هم دیدار کردند که فرح دیبا به عنوان دانشجوی ممتاز به این مراسم دعوت شده بود و برای اولین بار پادشاه را از نزدیک دید. فرح دیبا زمانی که برای تعطیلات تابستونی به ایران برگشته بود، فکرش هم نمی‌کرد که قراره با پادشاه ایران ازدواج کنه و ملکه ایران بشه. اردشیر زاهدی شوهر شاهدخت شهناز پهلوی و داماد شاه در اون روزا مسئول رسیدگی به امور دانشجویان ایرانی خارج از کشور بود و خانواده دیبا رو از طریق عموی فرح میشناخت. اردشیر زاهدی بعد از دیدار با دختر جوان دانشجو، اونو به عنوان گزینه‌ای برای ازدواج با پادشاه در نظر گرفت. او این موضوع را با والا حضرت شهناز مطرح کرد و تصمیم گرفتن که این دختر جوان رو به منزلشون دعوت کنن و این مسئله رو به پادشاه خبر بدن که برای دیدن این دختر تشریف بیارن. پادشاه هم که از سمت خانواده و مجلس برای تعیین ولیعهد همچنان تحت فشار بود، موافقت کرد و برای آشنایی با این دختر جوان دانشجو به منزل دخترش شهناز رفت و در اولین دیدار عاشق سادگی فرح شد. ملاقات‌های پادشاه و فرح جوان ادامه پیدا کرد. مدتی از آشنایی اونا گذشت تا اینکه شبی در یک مهمانی در منزل اردشیر زاهدی و شاهدخت شهناز، پادشاه در کنج خلوتی از فرح جوان خواستگاری کرد. فرح تو اون روزا 21 ساله بود. خیلی زود خبر نامزدی اونا توی روزنامه اعلام شد و بعدم مراسم عروسیشون توی شب یلدا بسیار باشکوه و زیبا برگزار شد. و حدود 10 ماه بعد از مراسم ازدواج، نخستین فرزندشون شاهزاده رضا به دنیا اومد. و بعد از اونم 3 فرزند دیگه، شاهدخت فرهناز، شاهپور علیرضا و شاهدخت لیلا متولد شدند. پادشاه فرح رو زودتر وقتی 48 ساله بود به عنوان نایب السلطنه انتخاب کرد تا اگه زودتر از 20 سالگی ولیعهد فوت کرد، فرح بتونه تا زمان رسیدن پسرش رضا به ولیعهدی حکومت رو در دست بگیره. شهبانو فرح فعالیت‌های زیادی در زمینه فرهنگ، هنر و تاریخ ایران انجام دادن و بسیاری از موزه‌ها و گالری‌ها و پایگاه‌های فرهنگی توسط ایشون تأسیس شدند. ولی با شروع شورش‌ها و تظاهرات گسترده مخالفین در اقصانقاط ایران، شاه و شهبانو راهی جز تبعید اجباری نیافتند و سرانجام در روز 26 دی 57 در کمال ناباوری با وطن خداحافظی کردند و بعد از ماه‌ها آوارگی و تحمل رفتارهای زشت دولت مردان آمریکایی، سرانجام با مهربانی و دوستی انور سادات در مصر آرام گرفتند. ولی متاسفانه در حالی که پادشاه در بیمارستان الرفاهی تحت مداوا قرار گرفته بودند، شرایط روحی و جسمی ایشون هر روز به وخامت میرفت و سرانجام ایشون در سن 60 سالگی در 5 مرداد 59 در قاهره در کشور مصر درگذشت. بعد از فوت پادشاه، شهبانو در اوج جوانی با 4 فرزند در غربت تنها موند و روزگار تلخی رو گذروند. اما با تمام رنجی که بعد از درگذشت 2 فرزندش تحمل کرد، بازم تونست قوی و با استقامت به زندگی خودش ادامه بده. برای ایشون و خانواده‌شون آرزوی سلامتی و تندرستی از خداوند بزرگ خواستاریم.